سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم دلهاتون از هرچه کینه و نامهربانی هست خالی باشه و بدونید گاهی وقتا برای اینکه به قدرت برسید باید رها بکنید. هر چیزی که مال شما نیست، هر فکری که آزارتون میده و هر چیزی که مانع حرکت رو به جلوی شما میشه رها کنید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، تحصیلی، ازدواج، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من مثل همیشه غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. ای هدهد صبا به صبا میفرستمت، بنگر که از کجا به کجا میفرستمت. حیف است طایری چو تو در خاکدان غم، زینجا به آشیان وفا میفرستمت. در راه عشق مرحله قرب و بعد نیست، میبینمت عیان و دعا میفرستمت. هر صبح و شام قافله ای از دعای خیر، در صحبت شمال و صبا میفرستمت. تا لشکر غمت نکند ملک دل خراب، جان عزیز خود به نوا میفرستمت. ای غایب از نظر که شدی هم نشین دل، میگویمت دعا و ثنا میفرستمت. در روی خود تفرج صنع خدای کن، کاینه خدای نما میفرستمت. تا مطربان ز شوق منت آگهی دهند، قول و غزل به ساز و نوا میفرستمت. ساقی بیا که هاتف غیبم به مژده گفت، با درد صبر کن که دوا میفرستمت. حافظ سرود مجلس ما ذکر خیر توست، بشتاب هان که اسب و قبا میفرستمت. خب دوستان، باید بگم در این غزل حافظ تقریبا تمام ابیاتش متکی به آیه های قرآنی بوده و با خوندن این غزل میشه با حال و هوای فکر حافظ آشنا شد. در ابتدای غزل فرستادن هدهد به سرزمین سبا در واقع به داستان حضرت سلیمان و بلقیس اشاره میکنه و در ادامه میگه دوری و نزدیکی راه در عشق مطرح نیست و در انتها هاتف غیب به اون گفته که به زودی دوای دردش میرسه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه آرزوهای بزرگ، فکرهای خوب برای رسیدن به آرزوهاتون در سر دارید و در این راه سعی میکنید از تمام توان و تلاشتون استفاده بکنید. لیاقت و ارزش شما بیشتر از چیزی هست که در حال حاضر از اون بهره مند هستید. اما دعای خیر پدر و مادر همیشه پشت سر شما هست و این یک نعمت پر ارزش و گران قیمته که باید قدرش رو بدونید. به امید خدا به زودی چیزهایی که لیاقتش رو دارید نصیبتون میشه و رفته رفته مشکلاتتون حل میشه و بر اسب مرادتون سوار خواهید شد. اگر کمی صبر و تحمل داشته باشید، همه چیز به لطف پروردگار درست میشه و از غم و غصه رهایی پیدا میکنید. رسیدن به وصال یار برای شما نزدیکه و به زودی آرزوهاتون برآورده میشه. دوستان، حافظ میگه کمی خودتون رو درگیر مسائل دنیوی کردید. حیف از شما که خودتون رو درگیر و اسیر مسائل پوچ بکنید. سعی کنید به خودشناسی بپردازید که اولین مرحله از خداشناسی همین خودشناسی هست که به تعبیری خدا متشکل از خود و آ هست.
یعنی به خود بیا. وقتی به خودتون بیاید، وقتی خودتون رو بشناسید، در این شناخت خودتون مطمئن باشید که به خدا خواهید رسید. قابلیت هاتون رو بشناسید و در کسب کمالات و معنویات هم تلاش بکنید. خیلی از مشکلات و مسائل و سختی های شما به خاطر دنیا طلبیتون هست که تمام این مسائل و مشکلات رو با صبوری و با تلاشتون میتونید از میان بردارید. در مورد نیتی که دارید، در مورد کاری که قرار هست انجام بدید، حافظ میگه کمی صبر بکنید برای اجرای این نیت، چون در حال حاضر فکری که در ذهنتون هست ناپخته و نسنجیده هست. باید مقدماتش رو فراهم بکنید، باید زیر و بمش رو بسنجید و زمانی که به یک تصمیم نهایی رسیدید این نیت رو به مرحله اجرا برسونید. دوستانی که نیت احساسی داشتن، حافظ میگه در راه عشق باید رنج و زحمت زیادی رو تحمل بکنید. راه عشق یک راه پرخطر هست و به قول معروف یک مبارز قوی رو میطلبه. اگر خودتون رو آماده این نبرد نمیبینید، اگر هنوز آمادگی پذیرش سختی ها رو ندارید، بهتره در این راه قدم نذارید. دوستان، حافظ میگه شما آدمی تند مزاج هستید که گاهی وقتا اکثر اوقات زود عصبانی میشید، اما قلب شما از چشمه هم زلال تره. پس سعی بکنید به اعصابتون مسلط باشید، چون حیفه شخصی مثل شما که قلبی پاک و صاف مثل آینه داره زود رنج باشه و باعث ناراحتی اطرافیانش بشه، در حالی که شما میتونید سرمشق مهر و محبت برای دیگران باشید. چون این زود رنجی شما میتونه آینده‌تون رو خراب بکنه، میتونه روزهای خوب و لحظاتتون رو از بین ببره. دوستان، در مورد شریک احساسیتون، حافظ میگه شما برای به دست آوردن این شخص تلاش زیادی کردید، راههای زیادی رو امتحان کردید، سعی کردید انقدر بهش محبت بکنید تا رسم مهر و وفاداری رو، رسم عشق و عاشقی رو بهش یاد بدید. اما باید بدونید اگر به نتیجه نرسیدید، این شخص کسی هست که قدر مهر و محبت رو نمیدونه. پس بیشتر از این تلاش نکنید و به دنبال کسی باشید که قدر محبت‌های شما، قدر کارهایی که براش میکنید رو بدونه و بیشتر از این وقتتون رو برای این شخص نذارید. تصور شما نسبت به این شخص اشتباه هست و بهتر این موضوع رو بپذیرید. بهتر بیشتر از این خودتون رو گول نزنید و تا اینجا هم بیش از حد تلاش کردید. بهتره حتی دیگه صحبت نکنید در این مورد و فرصت بدید بهتون. شاید این آدم واقعا آدم زندگی شما نباشه و بعدها متوجه بشید که خب اصرار شما اصلا در این مورد بیجا بوده. زمانی که آدم درست زندگی شما سر راهتون قرار بگیره به این نتیجه میرسید. دوستان، حافظ میگه شما از یک گرفتاری، از یک مهلکه و یک اتفاق بدی نجات پیدا کردید و این خطر از سر شما و خانواده‌تون رفع شده، یا متوجه این اتفاق بودید و این خطر رفع شده، یا اصلا متوجه این موضوع هم نشدید. اما الان که حافظ داره این موضوع رو به شما گوش زد میکنه، به شکرانه این خطری که از سر گذروندید یک خیراتی داشته باشید، یک کمکی به نیازمندان بکنید تا در واقع شکر خداوند رو به جا آورده باشید. در آخر هم دوستان، اگر نیت برای طلاق داشتن، باید بگم که طلاق براتون عملی میشه. دوستانی که نیت خرید و فروش داشتن، باید بگم خرید و فروش براتون خوبه و میتونید انجام بدید. و برای دوستانی که نیت تغییر شغل یا تغییر مکان داشتن، باید بگم با صبوری و با حوصله باید این تغییر رو در زندگیتون ایجاد بکنید. در مورد تغییر کاری باید بگم همونطور که در ابتدای غزل گفته شد، اگر فکر کار جدیدی در ذهنتون هست، این فکر ناپخته هست. باید تمام جوانبش رو در نظر بگیرید، مقدمات
خدماتش رو فراهم بکنید، خودتون آمادگی راه جدید رو داشته باشید و بعد این کار رو شروع بکنید. و نکته‌ای که در انتهای غزل حافظ داره بهش اشاره میکنه اینه که افراد قوی، انسان‌های موفق، افرادی هستن که با جبران کردن اشتباهاتشون، با جبران کردن خطاهاشون، تأسف و پشیمونیشون رو نشون میدن. اما افراد ضعیف آدم‌هایی هستن که شاید توی اون لحظه عذرخواهی بکنن بابت اشتباهاتشون، اما در آینده باز هم همون کارها رو انجام میدن. و این افرادی هستن که از این که خودشون یا دیگران به اشتباهات و نقصهاشون آگاهی پیدا بکنن هراس دارن، نگران هستن و همیشه در پی این هستن که اون اشتباهات و نقصهاشون رو انکار بکنن. اما در مقابل انسان‌های موفق این نقص‌ها و این اشتباهات رو به عنوان جزئی از شخصیت وجودیشون قبول میکنن و تلاش میکنن که این نواقص و این اشتباهات رو برطرف بکنن. پس در زندگیتون یاد بگیرید اگر نقصی دارید، اگر ایراد و اشتباهی دارید، اولین قدم اینه که اونها رو قبول بکنید و اگر واقعا ناراحت هستید، واقعا متاسف هستید از اشتباهاتتون، از خطاها و نقصهایی که دارید، در صدد این باشید که اونها رو جبران بکنید و این نقصها رو برطرف بکنید. رفقای جان، ممنونم که تا پایان این فال با دل و جان همراه بودید. حافظ زبان دل هاست. هر بیتش نوری برای دلهای جویای معنا. اگر این فال با حال دلت همراه شد، بدون که یک نشونه است. نشونه ای از آسمون دلت. دعوتت میکنم فالهای دیگه کانال رو هم ببینی. هر کدومشون قصه ای دارن. پیامی، نوری، یا شاید پاسخی که مدت هاست دنبالش بودی. فراموش نکن تو لایق آرامشی که حافظ همیشه در غزلهاش ازش صحبت میکنه. تا دیدار بعد، با دلی سبک، نیتی روشن و امیدی در دل، بدرود.